بینندگان گرامی، خوش آمدید به برنامه خبری تلویزیونی آسیای مرکزی. سرحد مهمترین خبرهای روز. از ماه انور سال 2016 پاتنت پولی برای مهاجران کاری در قلمرو روسیه چند برابر بالا می رود. افشای کمبودی ها در صرافی های بانک پیر و علی مردان. The Southern Group در صفحه های داعش 386 تاجیکستانی می جنگند. مفزونچاری و را فریب کردند. قاتل زنی تاجیک را بیماری روحی برآوردند. هجوم طالبان به فرودگاه حربی قندهار. از ماه انور سال 2016 قیمت اجازه کار یا پاتنت برای مهاجران کاری در قلمرو روسیه چند برابر بالا می رود و جایب‌های بهین حمایل شده مهاجران کاری را تهی‌تر می کند. بسیاری از مهاجران می گویند که با این حال نمی توانند از روی قانون کار کنند و مجبورند از قانون صرف نظر نمایند. از روی آمار رسمی تاکنون تنها در قلمرو مسکو زیاده از 400,000 مهاجر کاری اجازه کار دریافت کردند. مقامات پایتخت روسیه میگویند که از روی قانونگذاری جدید صاحبان پاتنت از یک قطار حقوق برابر با شهروندان روسیه برخوردار شدند، از جمله آزادی در انتخاب جای کار، بستن شرطنامه با کاردهنده و دسترسی به خدمات طبی. ولی این همه فایده رایگان به دست نمی آید. برای بهره‌ور شدن از این حقوق مهاجران مجبور هستند که ساعت‌های طولانی را در نوبت سپری کنند و تقریباً 25,000 روبل از کیسه خود خرج نمایند. صرف نظر از این مشکلات، حکومت‌های محلی در سرتاسر روسیه نرخ اجازه کار را بالا میبرند. به حساب میانه در سال 2016 نرخ پاتنت در بعضی از ولایت‌های روسیه تا 200% بالا خواهد رفت. حکومت شهر مسکو نیز استثنا نیست. مقامات پایتخت نیز تصمیم گرفتند که از سال نو حجم پرداخت ماهانه پاتنت را بالا ببرند. تا 2 سال پیش مهاجران تاجیک در سال به تاجیکستان تا 4 میلیارد دلار انتقال می‌دادند. این رقم حالا بیش از 30% کاهش یافته است. کارشناسان میگویند که چنین شرایط کار مخصوصاً مالیات سنگین فضا را برای مهاجران کاری ناگوار و صف مهاجران غیرقانونی را باز هم بیشتر می‌کند. در نوبت خود حکومت روسیه که گرفتار بحران اقتصادی است، شیوه مبارزه با مهاجران زیر سایه رفته را شدیدتر خواهد کرد. دادستانی کل تاجیکستان در صرافی‌های مربوط و تاجیک صادرات بانک و اگراینوست بانک که رهبریشان را تاجدین پیرو و مرادعلی علی مردان به عهده دارند کمبودی آشکار کرده است. طبق اطلاع بانک ملی در پی سنجش مشترک با دادستانی در 5 نقطه مبادله اسعار تاجیک صادرات بانک و 1 نقطه مبادله اسعار اگراینوست بانک حالت‌های حناطی آشکار شدند. از جمله دلار را نسبت معیاری معین کرده بانک بلندتر خریداری می‌کردند. اینچنین نداشتن کتابی به قیدگیری، به رسمیت ندرآوردن حسابات‌ها و بیش‌آمد خزینه معین کرده شد. به اطلاع منبع نسبت 2 نقطه مبادله اسعار پرونده مأموری ترتیب داده شده، مواد نسبت 4 نقطه مبادله اسعار در عین زمان مورد بررسی قرار دارد. این در حالی است که اخیراً بانک ملی تاجیکستان اطلاع داده بود که در پی سنجش‌های مشترک با آژانسی ضد کروپسیا کمبودی‌های جدی 12 نقطه‌های مبادله اسعار را از جمله آریان بانک، تاجیک صادرات بانک، بیستتیست، تاج پروم بانک، اگراینوست بانک، صاحبکار بانک و تق وصلت را آشکار کرده است. در گزارش مرکز تحقیقاتی The Southern Group تعداد جنگیان تاجیکستانی در صف گروه تندگرای داعش 386 نفر گفته شده است. مرکز تحقیقاتی The Southern Group قرارگاهش در نیویورک میگوید در نیم سال اخیر تعداد جنگیان خارجی که به گروه تندگرای داعش پیوستند 2 برابر افزوده است. گزارش نو این مرکز تحقیقاتی با نام جنگیان خارجی معلومات اخیر درباره موج جنگیان که وارد سوریه و عراق میشوند روز 7 دکبر در تورنمای The Southern Group نشر شد. در این گزارش تاکید شده است فعلا در صف گروه داعش از 27 تا 31,000 جنگی خارجی از 86 کشور جهان در اشتراک دارند. سال گذشته شماره جنگیان خارجی در صف‌های داعش حدود 12,000 نفر را تشکیل میداد. ضمناً بنا به اطلاع مقامات نهادهای قدرتی تاجیکستان بیش از 500 شهروند کشور به گروه داعش پیوسته برای اشتراک در جنگ‌های عراق و سوریه رفتند. طبق گزارش The Southern Group
یوروپ، همچنین از روسیه 2400 نفر، از ازبکستان 500 نفر، از قرقیزستان 500 نفر، از ترکمنستان 360 نفر و از قزاقستان 300 نفر و صفهای داعش شامل شدند. در مجموع از کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل 4,700 در صفهای گروهی داعش در نبردها علیه نیروهای سوریه و عراق شرکت دارند. مفزونه چوری و مشزن معروف تاجیک به خبرنگار رادیو آزادی گفته است 8 نفر یا شرکتی که به او قبل از بازی‌های المپیک لندن در سال 2012 وعده مکافات یا کمک کرده بودند به وعدهشان وفا نکردند. با گذشت 3 سال از این المپیاد، مفزونه را که یگانه ورزشکاری مدال به دست آورده تاجیک بوده است، 8 نفر از سرپرستانش حتی خبر نگرفتند. از سرپرستان بزرگی که با او شرطنامه داشتند، تالکو و آریون بانک نام برده شد. این دو شرکت بزرگم که یکی از ماشین و دیگری مبلغ پولی وعده کرده بودند، پس از بازی المپیک وعده‌هایشان را فراموش کردند. بعد بازگشت مفزونه از المپیادای لندن، مقامات اعلان کرده بودند که رئیس جمهور او را با اردن شرف و 200,000 سومانی جایزه پرزیدنتی سرفراز گردانده. رئیسان ولایت‌های ختلان و سوخت و برخی از صاحبکاران به مفزونه جایزه پولی دادند و برای دستاوردهای بزرگش شهرداری دوشنبه نیز منزل 3 اتاقه تقدیم کرده. شهرداری کولا برای زاده این شهر مفزونه چاری و یک منزل 5 حجرگی داده است. اما خود مفزونه به آزادی گفته است وقتی مرا در مشروط که میبینند بسیاری میگویند که میلیونر هستم و چرا ماشین ندارم. فکر میکنند به من ماشین وعده دادند و آن را من گرفتم. یا وقتی به خانه من آمده از من بعضی چیزها را طلب میکنند، ندارم گویم باور نمیکنند. زندگیم را دیده بعد حیران میشوند. تنها طرفی که بدون هیچ وعده به مفزونه خانه 2 حجرگی در شهر دوشنبه تقدیم کرده است حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود که بعداً این توفه هنیت فشارهای را بالای مفزونه آورده بود. آن زمان تنها مفزونه چاری و بلکه رسول باقیف هم از طرف هنیت با ماشین تویوتا کمری و همه اشتراک کنندگان المپیادای لندن با مکافات‌های پولی سرفراز گردانیده شده بودند. پس از المپیاد هم میتوانست به ما وعده داده، اوریون بانک، تالکو دیگر چیزا وعده دادن که با شما ماشین میتیم، با شما سوم میتیم، بسیار چیزا وعده کرده، ولی امروز این چیزا نشد. یا روسیه وقتی که من از المپیاد اومدم میگفتن اوریون بانک لکس میته، هر روز دیگه زیتو میبرامدن. تالکو با ما کنترکت بستید برای جایزه دار شدن بازی آسیایی و جهانی و المپیادگی باید با ما مکافات میدادن، ولی این چیزا نشد. همه فراموش کرد برای ورزشکار. برای هم مشق کردن باید ما بدونیم فارماکولوژی خود را، ویتامینیزاسیون خود را. برای یک دارو خریدن هست دکترایی که از 1000 سوم زیادتر یک دارو را میفرمونه. اگر ما نتوانیم از یگانجا دخود آورده، از یگانجا اویل گرفته، ما نمیتونیم این چیز را خریده. بسیار وقتا میشود در من مردم میبیاد از من بسیار چیز طلب میکنن، من این چیز را دادن نمیتونم. از همه سخت‌ترین برای من میرسد که من کس باور نمیکند که من در اون سطح زندگی میکنم. امروز که بار میکنین اگر او مردم میخواد فهمیدن میلیاردری مرا، سومداری مرا، یک بار میخواستم منم وقت در این خانه منوی است بیاین یک بار قطعا زندگی کنن، سطح زندگی ورزشکارا رو ببینن. چخیل من اصلا گفتن نمیتونم. من در ورزشکار یک چیز است، باوری در خود، اصلا باوری در خدای خود و باوری در خودش و باوری در آن مشقی که میکنه، در روزی که عذاب میکشه در رو داشتنش. من این چیزا رو میبینم، ولی این سلامتی است. من در هیچ کس یگان چیز وعده داده نمیتونم، برای که این چیز رو الله خودش میدوند که در وقتی بوکس من با چی خدا نشانت، ممکن تراوما بردارم، ممکن نبردارم. ایوان شرباکوف، افسر پایگاه 201 روسیه در دوشنبه که جوانزن تاجیک شاعره جابر و وحشیانه به قتل رسانیده بود، در بیمارستان کسلی‌های روحی شهر اکاترینبورگ بستری شده است. جسد پر از جراحت و آثار علت و کوب شاعره روز 9 نوامبر از قوطی اخلاط پیدا شده بود. همان روز افسر پایگاه نظامی روسیه ایوان شرباکوف با اتهام این قتل بازداشت شد، اما مادر شاعره از قبل تقصیرانی که دخترش را به پایگاه 201 برده است اطلاع داده بود.
که شاعره را 4 نفر افسری روس پیشواز گرفتند، ولی این قضیه اصلا بررسی نشد و شرباکوف کشتار را به دوش گرفت. به اندیشه کارشناسان شرباکوف را راضی کنانیدند تا تنها این کشتار را به دوش گیرد، زیرا در صورت اثبات شدن کشتار دستجمعی به هر 4 افسر حکم شدیدتر تهدید میکرد. مقامات تفتیشات نظامی روسیه این افسر را برای تحقیق طبی به روسیه برده بودند. چند کارشناس مستقل تخمین هم زده بودند که دیگر شرباکوف به تاجیکستان برنمیگردد و او را بیماری روحی اعلان میکنند که عطا نکردند. بعد این کشتار سر و صداهایی را در جامعه بلند شده بود. فعالان جامعه شهروندی اخراج پایگاه حربی روسی را از شهرهای دوشنبه و کولاب طلب کرده بودند. حتی طلبهای هم صدا داده بودند که پایگاه نظامی روسیه از خاک تاجیکستان بیرون کرده شود. این اولین کشتاری نیست که از طرف افسران پایگاه روسی در تاجیکستان رخ می‌دهد. در نتیجه حمله طالبان به فرودگاه حربی شهر قندهار 37 نفر کشته و 35 نفر دیگر زخمی شدند. میان قربانیان اهالی آسایشته هم بودند. در این باره اجرا کننده وظیفه وزیر دفاع افغانستان محمد معصوم استنکزی خبر داده است. شمار هجوم کردگان در 10 نفر گفته شده است. این 10 طالب قسمی از فرودگاه و مکتب متعلق به فرودگاه ها را هم ضبط کرده و آنجا مستقر شدند. قبلا طالبان به فرودگاه مدنی قندهار هم هجوم کرده بودند که آنجا قوه‌های حربی و طیاره‌های ناتو مستقرند. از اینکه چند نفر از حربیان ناتو یا افغانستان در آن حمله کشته شده بودند اطلاعی نیست، اما خبرگزاری‌ها از کشته شدن 10 نفر از هجوم کنندگان گزارش دادند. گروه جهادی طالبان در چند ماه اخیر با شدت پیش می روند تا حدی که 2 ولایت همسرحد تاجیکستان بدخشان و کندوز را قریب کاملا ضبط کردند. بینندگان گرامی، این بنچه خبرهای امروز که برایتان پیشکش نمودیم. سعادتمند و پیروز باشید. خدا حافظ.